خب این ترین دوباره تموم شد و الان نگاه کنید، دقت کنید به لاس و ولیدیشن لاس که چقدر مقادیرش کم شده روی ترینینگی که انجام دادیم. و خب من میام دوباره پردیکشنم رو انجام میدم، پردیکشن پلات، و الان وقتی پردیکشن پلات رو میزنم شما میبینید که مقادیر خیلی تغییر کردن و دقت در ورق پردیکشن های شما توی این حالت خیلی بالا رفته. فقط یه نکته ای که اینجا هستش و در واقع با قبل متفاوته اینه که چیزی که ما الان اینجا داریم 9 دهم و 1.5 و یعنی همچین اعدادی هست، در صورتی که اعدادی که ما داشتیم همچین اعداد نبودن دیگه، اون خود ارزش سهام ها. نکتهش همینه که ما خب دادمون رو اومدیم بردیمش توی مین مکس اسکیلر، درسته؟ و شما وقتی میبرید توی مین مکس اسکیلر کاری که دارید انجام میدید اینه که داده رو میارید توی بازه 0 تا 1. پس وقتی من میام در نهایت پردیکشن باش انجام میدم توی همون بازه اون پردیکشن رو انجام میده، درسته؟ پس این اتفاق کلن روی وایتون هم میفته. این با مدل های رگرشن دیگه متفاوته توی RNN، چون شما دارید از همون داده استفاده میکنید، درست؟ یعنی X و Y ما اینجا یه داده هستن، حالا با تایم استپ های مختلف انتخابشون میکنیم، اما خب یک داده هستن و واسه همین این اتفاق رو اینجا میبینید. راه برگردوندنش هم اینه که من وقتی این تابه رو نوشتمش بیام اون اسیه رو هم ازش بگیرم بعد بعدن ازش استفاده کنم. یعنی من بیام اینجا فقط اینجا یه دونه اسیه هم بمیوسم، یعنی میگم وقتی تی اس دیتا رو اجرا کردی علاوه بر اون چیزایی که دادی اسی رو هم داری به ام میدی. و فایده این اسیه چیه؟ ببینید شما همونطوری که توی مین مکس اسکیلر میتونید ترانسفورم انجام بدید، میتونید اینورس ترانسفورم هم انجام بدید. یعنی اینجا میخوای بگید که وقتی این پردیکشن های من انجام شد، این پردیکشن ها انجام شد، اون اسیه بیاد بهم چی بده؟ بیاد بهم اینورس ترانسفورم بده، درسته؟ ببینید مین مکس اسکیلر اسکالن رو ببینیم، توی متد های این من اینورس ترانسفورم هم دارم، درسته؟ یعنی اون عملیات اسکیلینگ رو بیام دوباره آندو کنم، برگردونم به اون مقادیر واقعی. پس چیزی که باید استفاده کنیم اینه، یعنی من اون اسیه رو واسه این میخوام که اسیه رو داشته باشم. الان میتونم اون اسی رو استفاده کنم چون از تابع خروجی گرفتمش. پس میگم اسی اینورس ترانسفورم روی این سیمپل RNN پردیکشن. حالا فقط دوباره نکته که هست اینه که شما اینو باید هم روی این انجامش بدید و هم وقتی اینجا دارید، حالا من میتونم کلن اینجا بذارمش دیگه، درسته؟ یعنی میتونم کلن اینجا بذارمشون، بگم sc.inverse، چون الان توی این گراف پایینی فقط روی پردیکشن ها این کار رو انجام دادم، اما ما میخواییم که روی مقادیر واقعیمون هم، چون مقادیر واقعیمون هم این کارو باشه انجام دادیم، مقادیر واقعیمون رو هم در واقع ترانس مین مکس اسکیلر رو روش زدیم. پس من این رو هم روی این انجام میدم و بعد بیام اینجا هم روی این sc.inverseTransform روی این پردیکشن ها بینتر. خب فقط بذارید reshape your data. آها این inverse transform آرایه 2D ازمون میخواد. خب من روی وای تسته میام یه دونه reshape -1 و 1 میزنم به صورت یه ستون درش میارم و به همین ترتیب اینجا reshape -1 و 1 میزنم به صورت یه دونه ستون درش میارم.
فقط نکته اینجا اینه که دیگه اینو لازم نداریم. خب الان اوکی شد، درسته؟ ببینید من اگه الان دی اف 2021، دی اف 2021 کلوزش رو بهتون نشون بدم، مقادیر رو ببینید 200 خورده شروع میشه و حالا همینطور میره بالا دیگه تا 300 خورده. پس الان دیگه مقادیر اومد توی رنج واقعی. پس تنها کاری که انجام دادم اینه که توی پلاتم یه دونه اینورس ترانسفورم گذاشتم که اون ترانسفورم رو برگردون. اگه میخواید مقادیر رو، یعنی اون فقط اسکیل پلات عوض شد دیگه، پردیکشن تو همونه، فقط اسکیل پلات عوض شد و شد اون مقادیر واقعی. خب پس یه مدل سیمپل آر ان ساختیم و به صورت کلی به عنوان مین اسکوئر ارور پردیکشنش میبینید به چه ترتیبه و چه تفاوتی رو داره با مقادیر واقعی. حالا توی این اسکیلی که داریم پردیکشن هامون خیلی پردیکشن های پرتی نیست، البته با توجه به خود الگوی این داده ایم که داریم الگوی راحتی نیست برای پیدا کردن دیگه، درسته؟ توی بازه ترین شما مقادیر درسته دارن افزایش پیدا میکنن، اما خب این افزایش همینطور داره ادامه پیدا میکنه به صورت غیر خطی. پس کلن هم پیدا کردن الگوی داده توی همچین داده ای کار ساده ای نیست، اما عملکرد سیمپل آر ان ان رو میبینید که با یه سیمپل آر ان ان ساده ای که ما شروع کردیم فقط با دو تا لایه بد نیستش. اما نکته مهمی که اینجا وجود داره اینه که حالا من اینجا روی دو تا چیز دارم انجام میدم، روی دو تا استپ دارم انجام میدم. هر چقدر که ما استپ های بیشتری رو بخوایم و کلا اون داده ای که داریم، اون توالی که داریم، توالی بزرگتری هستش، کار این آرننا، سیمپل آرننا سخت‌تر میشه. چرا؟ باز به همون دلیل کلاسیکی که راجع بهش صحبت کردیم. شما این نورونا رو میذارید کنار هم دیگه، قراره برم روی پاورپوینتمون، این نورون ها رو میذارید کنار هم دیگه، قراره توی هر استیتی پردیکشنی انجام بشه، لاسش حساب بشه و هی بریم بعدی و بعد در نهایت توی لایه آخر وقتی که اون لاس حساب شد، بعد در واقع لاس اوریج حساب شد، از اون مشتق گرفته بشه و این رو برگردونیم برای آپدیت کردن. که خب هر چقدر شما توالی طولانی‌تر داشته باشید و این لایه های در واقع نورون های بیشتری رو بذارید توی اون لایه، عملا احتمال حالا یا ونیشینگ گریدینت یا اکسپلودینگ گریدینت رو زیاد میکنید. حالا توی برای اکسپلودینگ گریدینت پیشنهاد کلیپ ولیو همیشه هست که میگن خب اگه میخوای مقادیرت اکسپلود نکنه که خیلی زیاد باعث تغییر اون پارامتر هامون بشه، اینجا باعث تغییر اون تتا هامون بشه که عملا یادگیری اتفاق نیفته، میگن بیا محدودش کن، درسته؟ بیا اون مقادیر وایت رو محدود کن، مقادیر ببخشید اون اون گرادیانت رو محدود کن، یعنی یک کلیپ بذار مثلا بگو نمیدونم بین منفی یک تا یک میخوام باشه. حالا این بد نیست برای اکسپلویدینگ، ولی توی ونیشینگ دیگه نمیتونیم این کار بکنیم و این باعث میشه که از بین بره اون مشتق و وقتی مشتق از بین بره عملا اون نورون چیزی یاد نمیگیره. چرا؟ چون پارامتراش آپدیت نمیشه، همون چیزی که از باقی مونه. مثلا هر چقدر شما از اون لایه آخر دورتر باشید عملا چیزی دیگه نمیرسه به اون لایه های اولی واسه یاد گرفتن و این کار یادگیری رو خیلی پیچیده میکنه برای این نورون ها. و پس مشکل اساسی که اینجا وجود داره سیمپ توی آرنن ها این ونیشینگ گریدینت و یه راهکار خیلی فوق‌العاده ارائه شده براش. البته انقدر سرعت پیشرفت توی این زمینه ها زیاده که حالا بعد جلوترم راجع به چیزای جدیدترم صحبت میکنیم، اما این چیزی که میخوام بهتون معرفی کنم 1997 معرفی شده و میتونه بگیم تا الانم خیلی خوب کار کرده و خیلی شبکه‌های قدرتمندی رو برای توی ریکار نورال نتورک با استفاده از این روی کرد ساختن. و چیزی که میخوام توی این قسمت راجع به صحبت کنم یکی از راهکارهایی هستش که یک ببینید یه روی کرد دیگه است به این مسئله و بعد روی خود اون ما در واقع این ورینت های مختلفی داریم، یعنی
روی خود اون در واقع ببخشید وریشن های مختلفی داریم، یعنی انواع مختلفی رو دوباره اومدن از همون ارائه دادن با تغییرات جزئی تر که میخوام راجع به اون صحبت کنم. پس مشکلی که ما داریم، مشکلمون لانگ سیکونس ها هستش. وقتی توالی های طولانی داریم مدلامون نمیتونن یاد بگیرن. و برای اینکه برسم به ایده LSTM یا Long Short Term Memory که همون چیزی هستش که راهکاری هستش که ارائه دادن برای این مسئله، میخوام یه بار دیگه استاندارد RNN رو توی ذهنمون مرور کنیم. اینم یه راه دیگه است برای نشون دادن استاندارد RNN، چون LSTM رو توی یه همچین فرمتی میخوایم راجع بهش صحبت کنیم، بد نیست که این استاندارد RNN رو هم اینطوری بهش نگاه کنیم. که من این رو از این وبلاگی آوردم که خیلی خوب و جذاب و در واقع درست و حسابی توضیح داده بود این LSTM رو و گرافای خیلی خوبی داشت که میتونه بهمون کمک کنه. عملا کاری که ما توی استاندارد RNN انجام میدادیم این بودش. فرض کن این الان اون استیتی هستش که الان داخلشیم. گفتیم ما هیدن استیت قبلی رو میگیریم HTML-1 و حالا میتونه این ورودی ما به صورت کلی یه سری XT داشته باشه، مثلا یه سری فیچر دیگه هست، یه بالاخره یه تحریکی برای استیت کنونیمون هست، یه ورودی توی استیت کنونیمون هست و این رو ما استفاده میکنیم برای الان. پس ببینید من یه دونه XT دارم که ورودی این استیت هم ورودی لحظه ای هستش که الان داخلشم. مثلا مثالی که حل کردیم، شما اطلاعات از روزای قبل دارید ولی خود امروز هم یه داده ای بهتون میده، درسته؟ مثلا یه ارزش سهامی رو هم امروز دارید. پس اون XT رو داریم، حالا اگه فیچرهایی هم داریم که همش کنار اون XTه. پس من اون XT رو دارم، هیدن استیت قبلی، یه سری اطلاعاتم بر اساس الگوی داده تا الان دارم. میام این دو تا رو میذاریم کنار هم دیگه. کاری که سیمپل آرن انجام میده اینه دیگه، این فلشی که اینطوری اومده کنار هم دیگه، یعنی اینا رو گذاشتید کنار هم دیگه، کانکت کردید در واقع. مثلا فرض کنید 50 تا داده هیدن استیت قبلی بهتون داده، 50 تا عدد، 50 تا هم XT دارید، همینجوری اینا رو میذارید کنار هم دیگه، مثلا میشه 100 تا داده. و اینو میبرید توی تانژانت هایپربولیک و تانژانت هایپربولیک اینو براتون میاره توی بازه منفی 1 تا 1 و این میشه هیدن استیت جدیدتون و همینطور این رو انجام میدید و میرید جلو. اوکی، این کل پروسه یک استاندارد RNN انجام میده. پس هیدن استیت قبلی XT میچسبونیم، کانکت میکنیم، بعد میریمش به تانژانت هایپربولیک و بعد از روی این هیدن استیت جدید رو میسازیم و میریم جا. یعنی این خطه، ببینید این خطه اون نوار اینفورمیشن ماست، درسته؟ نوار اطلاعات ماست در طول این مسیر. و همین جای اون مشکل پیش میاد دیگه، درسته؟ یعنی شما یه تعداد زیادی از اینا که میذارید، بعدم وقتی میخواید گرادیان بگیرید و برگردونید، عملا این همینطور اگه عدد کوچیک باشه همینطور توی هر استپ کوچیک و کوچیک و کوچیکتر میشه و عملا به اون شروع دیگه چیزی نمیرسه به عنوان گرادیان که بخواید آپدیتش کنید. و اینجاست که ایده LSTM مطرح میشه. بذارید من این رو فقط اینو بهتون نشون بدم که خب این HTA به علاوه یکی، یعنی چیز دیگه من این گوشه ندارم، واسه همین اینو میذارمش این گوشه. اول یه نگاه کلی به ساختارش داشته باشید. توی نگاه اول LSTM یکم وحشتناک به نظر میرسه، اما اینطوری نیست. ایده پشتش خیلی ایده فوق‌العاده و جذابی، حالا وقتی راجبش صحبت میکنیم میبینید که چقدر هوشمندانه طراحی شده، اما وقتی راجبش صحبت میکنیم میبینید که به صورت کلی اصلا به نظر میاد که یعنی راه اینتویتیو تریه برای حل این مسئله، برای اینکه شما یک توالی رو در واقع بتونید روش پردیکشن انجام بدید. پس یه نگاه کلی اینطوری بهش داشته باشیم. یه ظاهر پیچیده‌ای داره، اما نگرانش نباشید، المان به المانش رو راجع به صحبت خواهیم کرد. پس فقط یه نگاه کلی روش داشته باشید که این جریان اطلاعات رو ببینید و همونطور که می‌بینید اینجا شاخه‌های مختلفی داریم که پروسه‌های مختلفی رو انجام میده و هر کدوم از این چارتایی که اینجا می‌بینید میگیم یه گیت و کارمون اینه که راجع به هر کدوم از اینا صحبت کنیم. و یه چیز کلی بخوام بگم راجع به LSTM، این که میگم اینتویتیو تره، اینه که ببینید LSTM سعی میکنه یاد بگیره چی رو نگه داره از هر کدوم از استیت های قبلی و اینجاست که مشکل حل میشه. و یعنی در واقع تلاش میکنه که برای هر استیتی یه سری اطلاعات رو نگه داره، اطلاعات مهم رو فقط نگه داره
و اینکه چطوری تصمیم میگیره اطلاعات مهم چیه، دوباره اون پروسه یادگیریه. یعنی اینکه اینجا میبینی یه نورال نتورک لایر نوشتیم و اینجا دارن یه کاری رو انجام میدن، دوباره یعنی اونجا یه یادگیری اتفاق میفته که این میفهمه این بخش از داده مهمه، من برای بر چه اساس، برای اینکه لاس کمتری در نهایت داشته باشم. و وقتی هم خودتون بهش فکر کنید، ببینید شما استاندارد آر ان ان مثل اینه که یه توالی رو بهتون دادن، مثلا یه سری عدد رو بهتون گفتن، بعد بهتون گفتن مثلا عددهای، فرض کنید عددهای مثلا بزرگتر از 10 رو آخرش میخوایم ازتون، مثلا 10 توی هر استپی 5 تا عدد به شما دادن، بعد میگم ما ته تا مثلا بعد از انتا استپی که به شما گفتیم عددهای بزرگتر از 10 رو فقط ازتون میخوایم. پس شما توی ذهنتون هست که وقتی به من عدد میدم، من فقط عددهای بزرگتر از 10 رو توی ذهنم نگه دارم دیگه، چون اون توالی است که برام مهمه. مثلا میگه اولی که گفتی 11 بود، بعدی 15 بود، بعدی 18 بود، حالا این بین اگه یه سری عدد مثلا 1 و 5 و 8 و اینا هم گفتن، اینا رو سری میزنید کنار، میگی نه اینا مهم نیست، درسته؟ پس فقط حواستون اینه، یعنی اون نورون‌های مغز شما اینو یاد گرفته که من یه شرط گذاشتم و این عددا اگه اینطوری بود میندازم دور، فقط اینا رو نگه می‌دارم، فقط بزرگتر از 10 رو نگه می‌دارم. و این خیلی حالا ساده بخوایم بگیم LSTM این کارو میکنه، یعنی سعی میکنه که توی هر کدوم از این سلولامی، هر کدوم از اینا یه دونه LSTM، یعنی عین این استاندارد آر ان ان که اینجا داشتیم و نورونشو گذاشتیم و باهاش هم کار کردیم که این کارو میکرد، به جای هر کدوم از اینا یه دونه سلول LSTM میاد که این کارو بکنه. پس خود سلولش خورده ساختار پیچیده تری داره، اما کار نهایی، نتیجه نهایی که میخواد برای شما داشته باشه اینه که من وقتی این توالی رو بهم دادی کجاشو نگاه کنم، و یعنی یاد بگیرم که کجا رو نگاه کنم و کجا رو بندازم دور، که یه عالم اطلاعاتو نگه ندارم که بعدنم درگیر این بشیم که حالا توی این پروسه آپدیت کردن چیزی برامون باقی نمونه که بخوایم ذرایب رو آپدیت کنیم، درسته؟ پس سعی میکنه که اطلاعات مهم رو نگه داره. پس این ایده رو داشته باشید، برگردید یه نگاه کلی هم به این LSTM داشته باشید، برگردید که بریم یکی یکی این گیت ها رو بررسی کنیم، ببینیم که چیکار میکنه با این داده XT و HTML ها، یک چیکار میکنه که میتونه انقدر خوب عمل کنه و اطلاعات رو نگه داره، چیزای مهمش رو نگه داره، که خیلی میتونه براتون جالب باشه.